بانک اسخط میگوید جاری کردن تکنولوژی‌های نوین، فناوری‌ها و خدمات آنلاینی نیاز به نیروی کاری را کاهش داد و از این رو این بانک 10% کارگرانش را اختصار کرده است. من عبدالله اشرف تفصیلات این موضوع را به شما تقدیم میکنم. مأموریت بانک اسخط با نشر یک مطلب در سامانه رسمیش روز 30 ایول سبب عامل‌های اختصار کردن 10% کارگران و بستن در برخی از نقطه‌های خدمت رسانی از اول سال جاری تا به حال را شرح داد. در بیانیه اسخط گفته می شود بستن نقطه‌های خدمت رسانی و اختصار کارمندان نه همه وقت منفی است و گاهی چون این تصمیم به خاطر رشد بانک و بهتر کردن سطح خدمت رسانی روی دست گرفته می شود. مأموریت بانک گفته است که تلاش میکند در خدمت رسانی به مزاجان فناوری‌های نوین از جمله اینترنت بانکینگ، آنلاین دسترس کردن انتقال پول با کارت‌های بانکی، پرداخت خدمات گوناگون توسط ترمینال‌های خدمت رسانی را براه ماند که به مزاجان امکانیت می‌دهد بدون تشریف آوردن به اداره بانک این عملیات‌های مولوی را انجام دهند. اما چنین چرخش به جانب اینوواسیون به گفته ماموران اسخط نیاز به کارگران را کم می‌کند. بنابراین مأموریت بانک در پایان سال 2017 به خاطر کاهش دادن خراجات اضافی در دوره بحران تصمیم گرفته است نقطه‌های خدمت رسانی زیان آور را ببندد. ضمناً بانک اسخط گفته است که سال گذشته 2017 بیش از 14% کارگران از کار رفتند، اما بر عوض همین مقدار یعنی 460 نفر کارگران نو به کار پذیرفته شدند. ولی جاری شدن فناوری‌های نوین، بسته شدن نقطه‌های خدمت رسانی‌های خود ناکفا تنها عامل اختصار 10% کارمندان نبوده است. بانک اسخط میگوید قسمتی از کارمندان بعد اتستاسیا که سطح کسبیتشان با طلبات بانک موافق نبود از وظیفه سبکدار شدند. مأموریت بانک میگوید در برابر اختصار کارمندان نو را نیز میپذیرد و از اول سال روان 90 نفر را به کار قبول کرده است. با گفته بانک عین زمان اسخط بیشتر به متخصصان فناوری‌های اینفرماسیونی، مشاوران و کارمندان تکنیکی نیاز دارد. اختصار 10% کارمندان بانک اسخط در پی یک تغییرات کادری اتفاق میافتد که در آغاز سال روان انجام شده بود. ماه فوریه سال روان خورشید ناصرов از رهبری بانک اسخط سبکدوش و زمام رهبری آن به دست اکبر نظرов گذشت. بانک اسخط سال 1993 تشکیل شده است. بنابر اطلاع خود بانک اسخط فعلا 23 فیلیال و بیش از 200 مرکز خدمت رسانی دارد. با اطلاع بانک ملی تاجیکستان سهم‌های بانک در دست بانک اروپایی تجدید و رشد و 3 نفر با نسبی ناصرов ها می باشد.